هیئت عالی رتبه ای از مراکش برای برقراری مجدد مناسبات با اسرائیل یک شنبه شب وارد تل آویو شد. گیتاریان گزارش می‌دهد. دستور کار دیپلمات‌های مراکشی در سفر به اسرائیل ترتیب دادن مذاکرات با دیپلمات‌های اسرائیلی برای بازگشایی دفتر همکاری‌های دو کشور در تل آویو است که دست کم از 20 سال پیش برقرار بود. به گزارش روزنامه اسرائیلی جروسالم پست، در دیدار هفته گذشته هیئت‌های آمریکایی و اسرائیلی تصمیم گرفته شد مراکش و اسرائیل طی دو هفته دفاتر همکاری‌های خود را از هفته آینده بازگشایی کنند. روزنامه تایمز آف اسرائیل به نقل از وزیر خارجه مراکش میگه این بازگشایی ظرف 2 تا 3 هفته آینده انجام خواهد گرفت. این دفاتر یک پله پایین‌تر از سفارتخانه‌های دو کشور هستند که در مراحل بعدی گشوده میشن. مراکش و اسرائیل از سال 1994 مناسبات رسمی داشتند و پیش از اون هم مناسباتی غیر رسمی بین دو کشور برقرار بود. مراکش در سال 2000 در جریان شورش موسوم به انتفاضه دوم فلسطینی‌ها مناسبات با اسرائیل را قطع کرد، اما به گزارش جروسالم پست در این مدت 10,000 توریست اسرائیلی به مراکش سفر کردند. شواهد نشون میده ریشه و تبار 1,000,000 یهودی اسرائیلی از جمله مایر بن شبات مشاور امنیت ملی بنیامین نتانیاهو مراکشی هست. گیتا آریان، صدای آمریکا.